سلام، امروز قراره با هم قدم بزنیم در پاساژ چارسو. این پاساژ معروف در ضلع جنوب شرقی تقاطع خیابان جمهوری و پل حافظ قرار دارد. لوکیشن این پاساژ دقیقاً روبروی رقیب اصلی خود یعنی پاساژ علاءالدین نیز واقع شده است. نزدیکترین ایستگاه مترو به این پاساژ مترو سعدی و تئاترشهر است. این پاساژ چارسو به صورت تخصصی مرکز خرید و فروش کالاهای دیجیتالی است. این مجتمع دارای 6 طبقه پارکینگ. محل استراحت این پاساژ در فودکورت طبقه پنجم که از رستوران‌ها و کافی شاپ‌های مختلفی تشکیل شده است. فودکورت این پاساژ دارای دیواره شیشه‌ای دور تا دور است که نمای بسیار زیبایی از شهر تهران نمایان می‌کند. در طبقه بالاتر طبقه پردیس سینما که دارای 5 سینمای مجزا است.